شنونده رادیو زمانه هستید از آمستردام. این قضیه با توجه به اینکه نسل جوان شاید اصلا آقای آذری قمی رو نشناسن، از نظر تاریخ نگاری چه اهمیتی داره؟ بله، ضمن تشکر از شما، ببینید آقای آذری قمی یه سوابقی داره و یه کارایی کرده که به نظر من یک فرد دانه درشت محسوب میگیره. اول اینکه ایشون به اصطلاح مراحل مختلفی رو تو زندگیش گذرونده، یعنی تا سال 73 ایشون، حالا من فقط نسبت به آقای خامنه‌ای میگم چون در مورد آقای خامنه‌ای هم یه مسئله دیگری داره، در سال تا سال 73 ایشون جزء مهمترین مدافعان آقای خامنه‌ای بوده و قبل از اون هم ایشون دبیر جامعه مدرسین حوزه علمی قم بوده، جزء مؤسسینش هم بوده، بعد توی شورای بازنگری قانون اساسی بوده، جزء مجلس خبرگان رهبری بوده و توی مجلس خبرگان رهبری در سال 68 در هر دو جلسش که منتشرم نشده صورت جلسش، یعنی هم 14 خرداد 1368 هم 15 مرداد 1368 که در اولی آقای خامنه ای شده رهبر موقت جمهوری اسلامی طبق قانون اساسی 1358 و بعد از رأی گیری و رفراندوم قانون اساسی 68 ایشون شده رهبر دائم جمهوری اسلامی، در هر دو آذری قمی صحبت کرده و مخالفت کرده. در همون نواری که از این مجلس منتشر شد به 10 دقیقه آمد بیرون از یه جای درس کرده بود، همونجا که میگه باید خون گریه کنیم به حال ملتی که من رهبرش باشم، اونجا اسم آذری قمی رو میاره و میگه که آیا شما حاضرید اگر من رهبر شدم از من تبعیت بکنید که همهمه میشه و اینها. اونم میگه که ما که نمیخوایم مرجع تقلید معین بکنیم، میخوایم رهبر معین کنیم. خلاصه مخالفت آذری قمی هم اینه که آذری قمی تا 73 را دارم میگم ایشون با رهبری آقای خامنه‌ای طبق مصلحت نظام موافقه، یعنی میگه که با اینکه ایشون مجتهد مطلق نیست اما مصلحت نظام اقتضا میکند که رهبریش رو تایید کنیم. بعد که شروع ایشون رو میکنند یا ادعا میکنه خودش که من علاوه بر رهبری مرجع تقلید هم هستم، میگه که آقا با مصلحت میشه رهبر درست کرد اما با مصلحت نمیشه مرجع تقلید درست کرد. از اینجا تکون میخوره و بعد 74 ایشون متفاوت میشه و ایشون خودش مؤسس روزنامه رسالته. روزنامه رسالت مطالبش رو دیگه منتشر نمیکنه، میره روزنامه سلام مطالبش رو منتشر میکنه، یعنی سلامی که مخالفشه میاد حرفاش رو، بخش از حرفاش اونم با سانسور منتشر میکنن. بعد از 74 به بعد ایشون با صراحت مخالفت خودش رو با مرجعیت آقای خامنه ای اعلام میکنه. توضیحاتش من تو همون کتاب فراز و فرود آذری قمی دادم. بعد میشه سال 76، در سال 1376 ایشون که جزء جامعه مدرسین هست هنوز، احساس میکنه در یک دیدار با آقای خامنه‌ای اینا که ایشون، یعنی آقای خامنه‌ای، میخواد خودش رو به عنوان مرجع منحصر به فرد، مرجع اعلا معرفی بکنه، یعنی کسی که تنها مرجعه و دیگران حق مرجع بودن و گرفتن وجوهات شرعی و امثال هم ندارن. این میاد آقای آذری میاد خبرش رو به مرحوم آقای منتظری میده، خبری که هنوز اعلام نشده و آقای منتظری بر اساس گفته آقای آذری قمی اون سخنرانی مشهور 13 رجبش که میشه 22 یا 23 آبان 1376 میکنه و بعد از اون آقای آذری هم همون تاریخ سخنرانی میکنه، هر دوتاشون محصور میشن. چند روز بعدش حمله شروع میشه و تو خونهشون محصور میشن. آقای منتظری 5 سال محصوره، آقای آذری قمی 15 ماه و توی حصر از دنیا میره. دقیقا 22 بهمن 1177 آقای آذری قمی از دنیا میره. خب حالا این مقدمه رو شما داشته باشید. اون وقت در زمانی که حصر، یک زمانی که آقای خاتمی شده رئیس جمهور، آذری بهش رأی نداده، آذری به ناطق نوری رأی داده، اما یک نامه 34 صفحه‌ای تایپ شده
به خاتمی رئیس جمهور می‌نویسه که میشه گفت این مانیفست آذری متأخره. من آذری رو به متقدم و متأخر تقسیم کردم. متقدمش تا اواخر 73، متأخرش از آخر 73 تا زمانی که مرده 77. آذری متأخر بعد از اینکه مرجعیت خامنه‌ای رو نقد میکنه و نفی میکنه میاد سراغ رهبریش و بعد با همون منطق حوزوی و فقهی رهبری آقای خامنه‌ای رو هم نفی میکنه و بعد این حرفاش هم اون وقت اون نامه که به خاتمی نوشته مخاطبش خاتمیه اما همه مطلبش علیه آقای خامنه‌ایه. اونجا مطالبی گفته که بنده میتونم بگم بی سابقه است، یعنی یه چیزای چون از درون داره صحبت میکنه، فشاری که به مراجع میارن و بعدش تأسیس معاونت حوزه و روحانیت در وزارت اطلاعات که این مسئول به اصطلاح کنترل مراجع و روحانیون و امثال هم هست و یه نکاتی میگه که هیچ جا دیگه نمیشه پیدا کرد. میتونم بگم که غیر از اگر آقای منتظری نبود ایشون مهمترین منتقد فلواقع حوزوی آقای خامنه ای بود و بزرگی آقای منتظری باعث شد کار ایشون دیده نشه و الا حرفایی که زده خیلی مهمه. ضمناً چون ایشون سابقه قبلی هم داره، یعنی اون قدر به خامنه ای نزدیک بوده و بعدم میدونید این گوینده همونه که ولی فقیه میتواند توحید را هم تعطیل کند، این رو تیر 1168 گفته. این فرد الان رسیده به همچو جایی. اون وقت چرا برای آقای خامنه ای مهمه؟ به خاطر اینکه حرفاش تو مشروع مذاکرات مجلس خبرگان هست و بعدم در حوزه میشناختنش. آقای آذری هم درس و هم بحث آقای شبری زنجانی بوده، با هم دیگه 60-70 سال اینا هم بحث و دوست بودن، ردش رده مراجع و بنابراین حالا کسی حرفا رو میزنه و بعدم به خاطر مخالفت انتقاد به مرجعیت و رهبری آقای خامنه ای لذا آدم مهمی است. برگردیم به اطلاعیه که دفتر آقای خامنه ای دادن. آیا فکر میکنین اطلاعیه واکنشی به حرفای شما بوده؟ خب میشه گشت و دید که چه کسی در این زمینه تحقیق کرده و منتشر کرده و قبل از اون هم ببینید خبرگزاری تسنیم در موج جدید یک کتابی آقای ریشهری منتشر کرد در مورد نامه 6-1 آقای خمینی و اون مطلبش که در مورد آذری بود اصل انتشار کتاب و تحت شعاع خودش قرار داد توسط خود خبرگزاری تسنیم که آمدن گفتن که این نامه عذرخواهی آذری قومی برای نخستین بار منتشر می شود. بعد خب وقتی که نقد من که قبلن به این مطلب قبلن به گوش آقای شوبری هم رسونده بود، رفته بود تو کتاب ایشون، من همون زمان نقد کردم، نقدش رو منتشر کردم. خبرگزاری تسنیم آمد و با عکس و اسم من در تیتر به استقبال، یعنی فلواقع به نقد مطلب من اومد. بنابراین این خیلی سند است که خودشون دادن. بعد که من سخنرانی قبلی رو، سخنرانی اولم رو میخواستم بکنم و توش اعلانش نوشته بودم که خب اگر شما دستخط آذری رو دارید منتشر بکنید، چند ساعت قبل از ایراد سخنرانی من خبرگزاری فارس دستخط رو منتشر کرد که من خب همون چند ساعت که وقت داشتم نگاه کردم و تناقضاش رو گرفتم و گفتم و بعد دوباره اینها رفتن با مسعودی خمینی، یعنی اولین کسی که این خبر از این نامه داده یا نامه عذرخواهی داده، اونجا در مصاحبه خبرگزاری فارس با ایشون در پاراگراف آخرش صریحا اسم من آورده، یعنی میگه که فلانی اومده نقد کرده. بنابراین بدون هیچ تردیدی این 6 تا مؤسسه‌ای که آمدن به دفتر آقای خامنه‌ای نامه نوشتن با توجه به شواهدی که عرض کردم دیدن که فلواقع ادله که برای جعلی بودن این نامه من ارائه کردم به حدی هست که اینا نمیتونن پاسخ بدن و دست به دامن دفتر رهبری شدن، چون اونجا من از تو کتاب رای شهری در آوردم که
در پاورقیش سند این نامه رو دفتر تنظیم و نشر حفظ آثار آیت الله العظمى امام خامنه یا چیز شبیه به این اونجا آورده. گفتم خب پس این نامه اصلش مال اونجاست و اونا باید جواب بدن. و توی سخنرانی دومم هم ذکر کردم که کسی که میتونه این معضل جعلی بودن رو حل بکنه شخص آقای خامنه ای. الان خیلی خوشحالم که بالاخره دفترش الان آمده توی گود و این مطالب رو گفته و این کلیشه ها رو منتشر کرده و خود اینا هرچه بیشتر حرف بزنن در حرفاشون انقدر تناقض هست که خود این تناقض ها دلالت کافی داره بر مسئله غیر واقعی بودن این عذرخواهی. این قضیه و واکنش دفتر رهبری چه چیزی رو روشن میکنه؟ منظور من اینه که این مسئله در مورد وضعیت و مناسبات جدید به ما چه چیزی رو یاد میده و ما میتونیم ازش متوجه شیم. قبل از اینکه به سوال شما پاسخ بدم یه نکته مثبت هم در نامه این 6 تا مرکز هم در جواب دفتر رهبری دیدم که خوب ذکر بکنم. این نامه 6 تا مرکز تاریخی به اصطلاح و پاسخ دفتر تنظیم و نشر آثار آقای خامنه‌ای هر دو مؤدبانه بود، در حالی که نحوه گزارش خبرگزاری تسنیم و خبرگزاری فارس بسیار ستیزنده و غیر علمی بود و خیلی به مثلا شخص من حمله کرده بودن، اما در این دو نامه و پاسخش سعی کردن حاشیه نداشته باشه و صرفا برن سر اصل مطلب. و من خیلی استقبال میکنم این که دفتر رهبری حاضر به گفتگو بشه با منتقدین، یه قدم به جلو است. این یه نکته. اما اون سوالی که شما مطرح کردید چی نشون میده؟ آقای خامنه‌ای به نظر میرسه احساس کرده اواخر عمرشه و باید یک جوری این منتقدین خودش رو بالاخره یه کاری بکش باشون بکنه. این منتقد هم از دنیا رفته، آذری با این حرفایی که زده بیان بگن میدونید در عرف مرجعیت شیعه حرص بر مرجعیت، اونم برای کسی که حداقل متهم به فقدان صلاحیت هست، خیلی نقطه ضعف بزرگی هست. و تو این نامه دومی که دفتر رهبری دیروز در آورده که اونم تناقضی توش هست که حالا ارائه خواهم کرد در سخنرانی سومم، سعی کرده به زبان آذری بگه نه ایشون حریص بر مرجعیت و اخذ مقام و گرفتن مقام و امثال هم نبوده. یعنی این نشون میده ایشون احتیاج داره به همچون مسئله. و چون آذری خیلی حرفایی که زده به نظر من حرفای مهمی هست در عرف فقهی و عرف حوزوی، حالا یه احتیاج دارن که یک جوری این رو به هر حال مالکشی بکنن. این نویسندگان تاریخ انقلاب همین 6 تا مرکز دست به دامن ایشون شدن، خب چه کار بکنیم؟ ببینید یه نکته مهم نیست، آذری آدمی است که خب تحول فکری پیدا کرده، این مشخصه، منم نوشتم. اما بالاخره ایشون از آبان 1176 تا بهمن 1177 در حصر بوده. خب آقای خامنه‌ای اگر آقای آذری واقعا آخرین حرفش عذرخواهی از شما بوده، شما چرا همچون فرد نازنینی که ازت عذرخواهی و طلب بخشش کرده کردی هست؟ و بعدم چرا سال شهریور 76 آقای خامنه‌ای یک سخنرانی بسیار تندی، شاید تندترین سخنرانی در طول عمرش باشه، علیه آقای منتظری و آقای آذری قومی کرده که اگر سخنرانی رو هر که بشنوه ازش خون میباره؟ خیلی نسبت های ناروایی به استادش آقای منتظری، استاد آقای خامنه‌ای بوده، اشارات پیش ایشون خونده و حرف های زده، بعد قسمتش هم به آذری زده. خب اگه آذری واقعا عذرخواهی حقیقی از تو کرده بود، همچه حرف هایی بهش میزدی؟ این هم مثلا خیلی نادرسته. بعدم تو هست از دنیا رفته. اینا همه قرینه بر اینه که میخواد یه بخش از تاریخ رو بپوشونه و مردم هم که خبر ندارن، هیچ کدوم از اینا منتشر نشده. منم که به صورت کتاب درش آوردم، کتابم کتاب الکترونیکی خارج از کشوره، امکان سایتم هم که سالهاست از سال 88 مسدوده، یعنی چیزش کردن، اجازه امکان دسترسی آزاد مردم ایران بهش نیست.
بنابراین حق دارن نسل جوان هیچ حتی کلمی از آذری نشنیده باشن، حالا هم میان میخوان آذری رو به صورت فردی که تیتر اول روزنامه وطن امروز، همین امروز، اینه که تقاضای بخشش خامنه ای، آذری از خامنه ای از مقام رهبری، مرا ببخشید، تیتر بزرگش در صفحه اول کیهان باز تیتر خورده، نه تیتر اول البته، در همین عذرخواهی به اصطلاح اعلامیه دفتر رهبری در مورد عذرخواهی آذری قومی و هاکذا بقیشون، یعنی خیلی براشون مهمه و این اهمیت نشون میده که مسئله بیش از آن چه ما فکر میکنیم، مسئله آذری برای نظام و شخص آقای خامنه ای اهمیت داره که این مقدار سرمایه گذاری میکنه، اونم بعد از که 77 از دنیا رفت، الان 1400 23 سال بعد داره میخواد یه جوری تغییر بده تاریخ.